لبنیات، شیر، ماست و امثالش. خوبه؟ بده؟ اگه راجبش خوب میگن علتش چیه؟ اگر بد میگن علتش چیه؟ چند تا از بهترین نوع لبنیات و بدترین نوع‌ها رو بهتون معرفی میکنن و همینطور راجب جذب بهتر کلسیم، زمان مصرفش و خیلی موارد دیگه قراره یاد بگیرید. پس تا آخر این قسمت با من همراه باشید. درود به همگی، به کلاس 101 خوش اومدید. فرشید جلیلان هستم، یه مشاور منابع انسانی کنجکاو در زمینه تغذیه، ورزش و پیشرفت. در این قسمت میخوام برم سراغ مواردی که راجع به لبنیات یاد گرفتم و با شما به اشتراک بذارم. لبنیات و در اصل شیر یه مشکل خیلی بزرگ داره که خرابش میکنه. در این قسمت اول این مشکلات رو بررسی میکنیم، بعد دنبال گزینه‌های بهتر میگردیم و بر اساس اون میایم لبنیات خوب و بد رو یه جوری از هم دیگه جدا میکنیم. اول ببینیم چرا ما و سایر پستانداران اصلا شیر میخوریم. جالبه، باید بدونید که کلاً بچه یک پستاندار خیلی زود به دنیا میاد. به عبارتی وقتی به دنیا میاد هنوز خیلی ضعیف هست و خطرهای زیادی تهدیدش میکنه. هر چقدر مدت زمان بیشتری در این زمان ضعیفی یا به عبارتی نوزادی باقی بمونه، شانس زنده موندنش کمتر میشه. پس یه چیزی به اسم شیر هست که این بچه آدم یا بچه هر پستاندار دیگه‌ای بخوره و خیلی سریع رشد کنه و بازه زمانی خطرناک رو رد بکنه. اینه که شیر مثل ملات و آجری میمونه که تون تون میریزید پای کار که دیواره محوطه رو بالا ببرید تا مقداری همه چی امن‌تر بشه. شیر ترکیب خیلی خوبی از پروتئین، لاکتوز، یه جور قند و چربی و کلی ویتامین هست که همه برای یک نوزاد عالیه. چربی شیر چه خودش چه محصولات بعدی که ازش گرفته میشه یکی از پایدارترین نوع چربی هست که خب کمترین میزان اکسید شدن رو در بدن ایجاد میکنه. این یعنی التهاب کمتر در بدن. التهابی که خب ریشه خیلی از بیماری ها هست. شیر کلی ماده خاص داره که خیلی مهمه و باید بدونیم ریشه خیلی از مشکلاتیه که در جلوتر متوجه میشید. پروتئین و چربی که داره به کنار خوبه و مشکلی باهاش نیست. اما بریم سراغ بقیه موارد شیر. اولین و مهمترین ماده چیزی هست شبیه به هورمون رشد که در تمام شیرها وجود داره. IGF-1 بهش میگن. این مورد در شیر گاو تا 5 برابر شیر انسان وجود داره که خب طبیعیه. گوساله کجا، نوزاد ما کجا. حالا کارش چیه؟ کارش اینه که انسولین بدن رو تحریک میکنه و همراه با اون برای رشد بدن فوق‌العاده مفید هست. خوبه تا زمانی که من و شما بزرگسال دیگه مثل یه نوزاد بهش نیاز نداریم، یعنی به رشد سریع نیاز نداریم. اینه که از یه جایی به بعد دردسرساز میشه. کجا؟ زمانی که رشد کلی و عمومی اعضای بدن متوقف میشه. میمونه گوش و بینی و از همه بدتر یه چیزی مثل پروستات که همینطوری به رشد ادامه میدن. حالا گوش و بینی بزرگ رو میشه یه کاریش کرد، اما پروستات بزرگ خیلی ظاهر قشنگی نداره قاعدتا. خوبیش اما اینه که این ماده در آب حلال هست. پس در پروسه درست کردن پنیر حتی به صورت کاملا سنتیش تا مقدار زیادی از بین میره اگر که آب پنیر رو مصرف نکنید. اگر اصرار به خوردن شیر دارید، با توجه به این مورد شیر گوسفند از همه بهتره. بعد نیست بدونید شیر بز از گاو هم بدتره در این مورد به طرز عجیب. حالا لاکتوز مورد بعد هست که دردسر بزرگی برای خیلی هست و داستانش اینه که ما با یه آنزیمی در بدن به دنیا میاییم به اسم لکتیز که تا حدود 5 سالگی در بدن تولید میشه. بعدش شروع میکنه به کم شدن، میگم تولید نمیشه. وقتی نباشه دیگه توانایی هضم لاکتوز رو نخواهید داشت که حدود 70% جمعیت جهان این داستان رو دارن. اگر نتونید هضم کنید اسهال و دلپیچه شدید میگیرید. اینه که باید کنار بذارید و برید سراغ محصولات بعدی شیر، مخصوصاً تخمیری ها که دیگه لاکتوز ندارن. مورد بعد یه مورد به خصوص هست، کیسین A1 بهش میگن. یه پروتئین هست که در شیر عموماً گاوهای شمال اروپا و شمال آمریکا وجود داره. خیلی ها بر این عقیده هستن که عمده مشکل عدم هضم لاکتوز برمیگرده به این مورد به خصوص. برخی نژادهای گاو مثل خیلی هاشون در ایتالیا و بلژیک این پروتئین رو ندارن و به جاش
کیسین A2 دارن. خیلی از مردم هم مشکل عدم هضم رو دیگه ندارن. اینی که خیلی ها لاکتوز رو در آمریکا نمیتونن تحمل کنن اما در ایتالیا مشکلی ندارن. من خودم به شخصه ایتالیا مشکلی ندارم اما یه جاهای شمال اروپا اگه میرم چرا مشکل هست. خلاصه این مدل شیر حجم بیشتری کیسین A2 داره نه یک. این گاوهای خوب سالانه این مقدار کمتری شیر هم میدن متاسفانه. داستان گاوها تو ایران چی باشه نمیدونم اما بنابر به تجربه شیرهای شرکتی برای من هیچ وقت جالب نبودن، اما شیرهای محلی گاومیش مثلا که تو جنوب پیدا میشه یه مقدار بهتر هستن و آدمو کمتر اذیت میکنن. و اما آخرین و مهمترین مشکل برمیگرده به هورمون‌های مصنوعی و غذایی که مدام به خورد این حیوان‌های زبون بسته میدن. متاسفانه شیر برای زمانیه که اون حیوان باردار باشه یا گوساله‌ای داشته باشه و خب همیشه نیست دیگه، کل سال داستان صدق نمیکنه. پس برای اینکه شیر بده مدام باید بدنش رو گول بزنن که باردار هست و این کار رو با هورمون‌های مصنوعی انجام میدن که اثرش رو در بدن انسان هم میذاره. از این بدتر خب صرفه نداره که این حیوان‌ها بچرن و غذا بخورن، علف بخورن، بعد بیان شیر بدن. نمیشه. پس جلوشون ذرت و سویا میریزن که باز حجم زیادی استروژن هست. پس در آخر شیر این بنده خدا هم خب بهتر از این نمیشه دیگه. برای خانم‌ها خطر سرطان رحم و سینه رو برای مثال افزایش میده. برای آقایون هم مشکلاتی مثل افتادگی و شل شدن سینه رو میاره. برای این مشکل هم بهتره که از شیر گوسفند استفاده بکنید یا شیر بز. میبینیم که خیلی متاسفانه مشکلات مختلفی با لبنیات هست. از همون IGF-1 بگیرید که با سرطان ارتباط داره تا بزرگ شدن پروستات در مردان، پر شدن سینوس ها، گرفتگی بینی و انواع اقسام آلرژی ها. از همه جالبتر هم پوکی استخوان. متاسفانه لبنیات کمک چندانی به پوکی استخوان نمیکنه و ریشه اصلی این پوکی استخوان همونطور که در قسمت‌های قبل گفتم کمبود ویتامین دی و سایر مواد لازم برای درست شدن استخوان هست. در کل شیر گاو رو حداقل میشه به قطع گفت که ایده خوبی برای مصرف نیست، مگر اینکه خودتون گاو دارید و گوساله‌اش رو هم دارید به چشم میبینید که در این حالت خب در خوردن سهم اون بچه خیلی زیاده روی نکنید. جا داره یه چیزی این وسط اضافه کنم. من زمان زیادی رو برای تحقیق و درست کردن این قسمت‌ها میذارم. با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری کمک بزرگی به من میکنید. پیشاپیش ممنونم. برگردیم به موضوع اصلی. خیلی‌ها میگن خب شیر که به این دلایل خوب نیست، بریم سراغ جایگزین‌هاش. مثلا شیر نارگیل که میتونه خوب باشه. بهتر یا بدتر بودنش رو پیدا نکردم ولی بد نیست. اگر که خیلی فراوری شده نباشه و کلی مواد افزودنی هم نداشته باشه. شیر بادام هم هست، شیر جو دو سر و سویا که هیچ کدوم نه بهتر از شیر خام و کامل هستند نه خوب هستند. اصلا هیچ کدوم شیر نیستن. شیر یعنی چیزی که از پستان یک پستاندار بیرون میاد. همه اینایی که گفتم در اصل آب میوه یا عصاره یک ماده است. برای مثال بادام، چیزی که در تعداد خیلی کم 3-4 تا در روز ضرری نداره، خیلی هم خوبه برای عموم مردم. ولی شیرش رو میخورید یه دفعه حجم خیلی بیشتری میخورید، به اضافه کلی مواد صنعتی دیگه‌ای که درش وجود داره. به خاطر اگزالات زیادی هم که بادام داره خطر سنگ کلیه رو به شدت افزایش میدید. قسمت مربوط به ضد مغذی ها رو ببینید 53. بعدی مثلا جو دو سر که غلات هست، غلاتی که همیشه و همه بلا استثنا میگن غلات کامل بخورید. شیرش دیگه کجاش کامله؟ میشه داستان آب میوه رو خراب میکنیمش فقط قند. اینجا هم شیر جو دو سر قند خون رو به شدت بیشتری تحریک میکنه. برعکسش شیر کامل پرچربی که به ندرت تأثیری روی قند خون داره. پس اینم نه. سویا هم که دیگه رسما فوشه، یه محصول دستکاری ژنتیکی شده که از سر ارزونی توی همه چی میریزند و باهاش همه چی درست میکنن تا جلوی دست من و شمایی که پولمون به مواد غذایی با کیفیت نمیرسه بذارن بگن خب بیا کی میگه مواد غذایی گرون شده، اینم مواد غذایی ارزون. سویا و ذرت هیچ چیز خوبی ازشون در نمیاد. در ضمن تمام این موارد همگی همراه میشه با حجم عظیمی از مواد صنعتی که همون بهتر آدم شیر کامل پرچرب بخوره. اگر نه
میشه معادل از چاله در اومدن و تو چاه افتادن. بریم سراغ لیست خوبها و بدها. در بین شیرها، شیر طبیعی و پرچرب یا شیر خام را میلک، اون هم شیر گوسفند، از همه ایدئال تره و بعد از اون بز و بعدش هم گاومیش با کمی ارفاق. اگر میتونید از فروشنده های محلی بخرید، هم از کسب و کارهای کوچیک حمایت کردین، هم از مواد صنعتی جورایی دوری کردید. اما در هر صورت اگر 20 خورده ای رو رد کردید، دیگه سلیوان شیری که از بچگی شنیدید واقعا به کارتون نمیاد. نهایت یه لیوان کوچیک که هم خیری برده باشید، هم ریسک رو کم کرده باشید. اینم بد نیست بگم، به خاطر باکتری هاش شیر خوب یبوست رو برطرف میکنه، اما شیر بد یبوست میاره و یا لاکتوزش باعث اسهال شدید میشه اگر که به لاکتوز مشکل داشته باشید با لاکتوز. حالا به نظر من اما یه بدی دیگه شیر اینه که کالری نوشیدنی هست و اینو من کلا باهاش مشکل دارم. شیر، نوشابه، دلستر، هر کالری مایع دیگه‌ای خیلی ایدئال نیست. کالری که من میتونم در روز مصرف بکنم خب محدوده. پس ترجیح میدم کالری مایع رو در حداقل ممکن نگه دارم و جاش یه غذای خوشمزه بخورم. از شیر که بگذریم، خامه کامل، هول کریم که قند نسبتا کمی داره هم میتونه تو لیست خوبها بیاد. کره حیوانی و برگرفته از اون روغن زرد هم عالیه. حالا روغن زرد یا روغن گی یا روغن حیوانی به اسمای مختلفی همه جا میشناسنش، اما در کلیت یه چیز هست. حالا شاید بگید چه ربطی به لبنیات داشت، ولی روغن زرد هم 100% چربی خالص شیر هست و خوبیش هم همینه، هیچ چیز دیگه‌ای نداره، هیچ چیز صنعتی من درآورده‌ای توش نیست. یه قسمت از راجبش هست، ببینید، یاد بگیرید و خودتون به راحتی درست بکنید. یکی از سالم‌ترین روغنایی است که میتونید استفاده بکنید. مورد بعد هم پنیری که ترجیحاً با شیر طبیعی یا خام درست شده باشه، یعنی با شیری که پاستوریزه نشده. ایدئال هم اینه که برید سراغ پنیر گوسفند یا بز و پنیر هم هر چی سنتی تر بهتر. بقیه محصولات تخمیری که از شیر گرفته میشه هم کلا عالی هستن، مثل کفیر که خیلی خوبه، کلی باکتری های سالم داره و رودتون تشکر میکنه ازتون. از اون طرف لاکتوز یا قند خیلی کمی داره، همون باکتری ها در طی زمان اون لاکتوز رو نوش جان کردن. برسیم به ماست ها. یونانی خوبه، چکیده عالیه و در کل هرچه ترشتر و چربتر بهتر. البته پشت محصول رو بخونید که یه وقت پالم یا انواع روغن‌های صنعتی نداشته باشه. مورد بعد هم خامه ترشه که بازم فوق‌العاده است. قند خیلی کمی داره، تخمیر شده خامه معمولی هست که خیلی سالم‌تر از اونه. یه جا دیدم کاله هم زده، میتونید درست بکنید، ولی خب اگر حوصله نداشتید خوبیش اینه که تو بازار هم داره میاد. خارج از کشور هم که کلا زیاده، بهش ساور کریم میگن. توی لیست خوبها کره رو جا انداختم که بازم جز لبنیات به حساب میاد و چیز خوبیه. کره حیوانی، کره گیاهی اصلا کاری باش نداریم، مارگارین بهش میگن، اون اصلا چیزی به در نخوریه، اونو بندازید دور، اصلا سمتش نرید. اما بریم سراغ لیست بدهای امروز. خب عمده شیری که توی فروشگاه‌ها پیدا میشه، چرا که از گاوهایی میاد که در آخر صبح تا شب دارن ذرت و سویا میخورن و پدرشون با هورمون‌های مصنوعی در اومده. اینم یادم افتاد که بگم، میدونستید عملکرد این هورمون‌ها شبیه به قرص‌های ضد بارداری هست تا حدودی؟ در هر دو حالت بدن فکر میکنه که باردار هست. جالبه، قسمت 69 رو ببینید. حالا از اینا بدتر میشه شیرهای گیاهی، مثلا شیر سویا، بادام و امثالش که واقعا شیر نداره خود محصول، کلی فراوری میشه، افزودنی داره تا میشه این چیزی که به دست ما میرسه. اگر شیر نمیخواید بخورید کلا نخورید. این جایگزین ها کارو بدتر میکنه. اینو راجع به هر چیزی دیگه ای تقریبا میشه گفت. اگر یه چیزی رو نمیخواید مصرف بکنید به هر علتی، تو طبیعت دنبال جایگزین باشید، نه تو کارخونه ها. البته ممکنه 1% یه محصول خوبم پیدا بشه که قاعدتاً مواد تشکیل دهنده رو نگاه بکنید. اگر فقط آرد بود و مثلا بادام، اوکی، باز بهتره. البته از این شیرها بدتر هم داریم و اونم شیر کاکائو هست. این دیگه جلوش باید ست زبدر هم بذارم. خواهشاً پشت محصول رو بخونید. خیلی کاکائویی در آخر شما نمیخورید، همش قنده.
با یه مقایسه ساده بین شیر معمولی کاملا متوجه تفاوتش میشید. نکنید این کار رو با خودتون و بچه‌هاتون. شیر که کلا بده، ولی شیر کاکائو از شیرم بدتر. ببین چقدر قند داره. این کاکائو توش نیست، قند توشه. این شیر معمولی. ببین قند این چقدره؟ قند این چقدره؟ تقریبا 2 برابر بیشتر. از این شیر معمولی بهتر میشه شیر پرچرب. حداقل یه چربی داره که خوبه. تو لیست بدها میرسیم به پنیرهای فرآوری شده، پنیرهایی که دیگه نمیشه به روش سنتی درست کرد و در کل اسم پنیر رو که خیلی سال بوده خراب کردن. مثلا پنیر پیتزاهایی که حالا تصویرشو میذارم میبینید، یا پنیرهای ورقه‌ای و امثالش. بعدی میشه بستنی، چیزی که ترکیب خطرناکی از چربی و کلی قنده. میدونم خیلی الان ناراحت میشید، ولی خب خوب نیست. از زندگی روزمره خارجش کن. حالا هی هم میپرسن یعنی بستنی نمیخوری شما؟ چرا؟ واقعا میخورم، ولی سالی 3 نهایت 4 بار. همین. نه هر بعد از ظهر، نه هر آخر هفته، نه هر مهمونی. البته اونم فقط بستنی گاو میش اهواز که واقعا ارزش داره. یه ویتامین خیلی خاص داره که مثل ماشین زمان عمل میکنه، منو میبره به بچگی. حالا بعدی میشه عموم ماست های صنعتی، کم چرب یا بدون چربی. وقتی یه ماده که عمدتاً چربی هست به ذات کم چرب میشه، باید بپرسید چی جای اون چربی اضافه میکنن که هنوز مزه میده. چیز خوبی عموما نیست. این ماست ها با ضررشون از سودشون بیشتر هست، چرا که عموما قند بالایی دارن یا هیچی هم بهش نزنن مزه آب میده که یا لذت نمیبرید یا این دفعه خودتون با کلی افزودنی خرابش میکنید. کنار این ماست ها معمولا شیک هم هست یا هر چیزی که با طعم‌های مختلف میوه‌ای یا به اسم سرشار از پروتئین تو بازار پیدا میشه. بازم خوب نیست. مواد تشکیل دهنده این محصولات رو بخونید، سرشار از انواع و اقسام شکرهای طبیعی و مصنوعی و غیره هستن. همینه که خوشمزن. همینطور روغن آفتابگردان یا پالم یا شربت فروکتوز ذرت که همگی چیزی جز سم ارزون نیستن. خلاصه نرید اینا رو بخورید بعد بگید لبنیات بده. حذف بکنید، نخورید این محصولات رو که تولید کننده ها مجبور شن 4 تا محصول خوب درست کنن. در آخر انقدرها هم تقصیر تولید کننده نیست. اونا میخوان پول در بیارن، پس چیزی رو درست میکنن که من و شما مصرف کننده بابتش پول بدیم. ما اگر سخت بگیریم، اونا هم بعد از یه مدت محصولات بهتری رو درست میکنن. جدا از بحث خوب و بدها باید دوغ رو بیارم که هم خوب و هم بد میتونه باشه. دوغ صنعتی پر از نمک بده، تموم شد رفت. نمک بی‌کیفیتی استفاده میشه که فقط سدیم هست و فشار خون رو بدون شک بالا میبره. دوغ کم نمک میتونه خوب باشه اگر که بلافاصله رو غذا مصرف نشه. 1 ساعت تقریبا فاصله خیلی خوبیه. دوغی که درست کردنش زمان برده باشه، این ایداله. تمام مشکلاتی که راجع به دوغ میگن این که جذب کلسیم رو خراب میکنه، برای عضلات بده، پوکی استخوان میاره و همینطور سردی و امثالش، عموما برای اینه که این مایع قلیایی هست. وقتی مصرف میشه مقداری اسید معده رو خنثی میکنه، رقیق میکنه. پس غذا سر دل باقی میمونه. 1 2 پروتئین، کلسیم و گروه ویتامین های B درست هضم نمیشن. در آخر به عبارتی جذب نمیشن. پوکی استخوان، ضعف عضلات و کمخونی میشه نتیجهش. پس نقش اسید معده بازم اینجا خیلی مهمه. قبلا راجبش در قسمت‌های 14، 21 و 26 صحبت کردم. ببینید بد نیست. خلاصه چه دوغ، چه تا حدودی ماست، چه شیر و هر مایع قلیایی دیگه‌ای رو هر چقدر هم میخواد خوب باشه، پشتبند غذا نخورید. فاصله بدید. راجب نمک و فشار خون هم قسمت 83 رو ببینید که مطمئنم خوشتون میاد. چند تا نکته که تا حدودی ادامه همین موردی هست که راجع به دوغ گفتم و داستان سرد شدن تب بدن. محصولات لبنی مقداری قلیایی تر از اسید معده هستن. اینه که مصرف زیادشون میتونه اسید معده رو تا حدودی ضعیف بکنه. این راجع به دوغ و ماست بیشتر صدق میکنه. این سرد شدن تب همراستا میشه با کمخونی و کمکاری تیروئید که یه ریشش همون اسید ضعیف معده است. پس مصرف این مواد رو
کم نگه دارید و در کنارش یه چیز گرمی بخورید. این گرمی سردی رو هنوز خیلی اطلاعات ندارم، ولی رعایت کردنش در این مورد به نظر منطقی میاد. در همین راستا یه نکته دیگه هم راجع به پنیر میشه گفت. از قدیم شنیدید که میگفتن پنیر رو با گردو بخورید که خنگ نشید، آخرم یه خرما بخورید. خب اینو میشه تا حدودی منطقی براش پیدا کرد. با خوردن پنیر یه حجم زیادی کلسیم دریافت میکنیم که برای جذب به ویتامین D و فسفات نیاز داره. اگر دریافت اینها رو هم افزایش داده باشیم که خب خوبه، جذب کلی کلسیم هم بیشتر میشه. اگر نه کمتر میشه و نتیجهش پوکی استخوان. این مواد هم در گردو و خرما پیدا میشه. نکته بعدی هم راجع به زمان مصرف لبنیات هست که همگی باعث خواب آلودگی میشن. شیر گرم مثلا آمینو اسیدی آزاد میکنه به اسم تریپتوفان که نتیجهش میشه ملاتونین بیشتر و خواب بهتر. اینه که مصرف لبنیات رو بذارید برای آخر شب، ایدئال تره. از طرفی باز یه میگن هست که برای یکی دلیلی پیدا نکردم. میگن که جذب کلسیم در زمان استراحت بیشتر میشه تا در زمان تحرک. اینم باز دلیل خیلی خوبی هست که مصرف لبنیات رو بندازیم آخر شب. خلاصه کنم، لبنیات اینقدرها هم بد نیست. از منابع غذایی هست که انسان چند هزار سالی میشه داره مصرف میکنه. از خیلی منابع غذایی امروزی سالمتر هست. چیزی که خرابش کرده صنعت مدرن هست. برای عموم مردم بهتره که از شیر دور بمونن، منهای افرادی که در سن رشد هستن. اگر هم دوست دارید شیر مصرف بکنید اشکال نداره، فقط دنبال یه شیر فرآوری نشده گوسفند یا بز باشید که ضررش کمتر شه. محصولاتی که از شیر گرفته میشن بهتر از خودشون هستن و هر چه دورتر بهتر. یعنی دوغ بهتر از ماسته، کفیر بهتر از دوغه، پنیرهای تخمیری شده بهتر از پنیرهای دیگه، چرا که در آخر لاکتوز موجود در شیر مدام توسط باکتری ها در طی زمان خورده میشه. حالا تو پنیرها کدوم بهتره یا تو ماست ها کدوم بهتره، خودش یه قسمت مفصل دیگه میخواد. اگر جالبه براتون کامنت بذارید. در آخر تناقض راجع به شیر و لبنیات در کل زیاد هست. من به شخصه متوجه شدم که به نوع لبنیات بستگی داره که اثرش روی بدنم چی باشه. مثلا شیر گاومیش 1 ساعت بعد از شام برای من مثل بهترین قرص خواب میمونه و این خواب آلودگی که میاره خیلی فرق میکنه با داستان بالا رفتن و سقوط قند. سقوط قند بعد از بالا رفتن شدید و ناگهانی هست، یعنی بعد از یه حس هیجان و سرحالی شدید آدم بیحال میشه. اما این شیر پرچرب و خام بعد از چند لحظه با شیب ملایمی آدم رو آروم و خواب آلود میکنه. خیلی روند متفاوتی هست. همیشه یه مورد رو در مشاوره ها میگم. شما میخواین 100 سال عمر بکنید انشالله. یه 6 ماه هیچ لبنیاتی مصرف نکنید. بعد بیاید 6 ماه دوم اضافه بکنید. ببینید چی میشه. کدوم 6 ماه بهتره؟ یا یه آزمایش دوره‌ای بدید مقایسه بکنید یا به علائم معده درد و نفخ روده و اینجور چیزا دقت کنید و در آخر تصمیم بگیرید که لبنیات برای شخص شما خوب هست یا نه. یه نکته گفتم راجع به باکتری‌های روده و شیر که باید تعمیمش بدن به همه محصولات لبنی. لبنیات خوب، چه شیر چه هر چیز دیگه‌ای، باعث کارکرد بهتر روده میشه چون یه مشت باکتری خوب داره. لبنیات بد، شیر پاستوریزه کم چرب مثلا یا هر چیز دیگه‌ای، باعث یبوست میشه، چرا که باکتری که نداره هیچ، باکتری‌های روده ما رو هم از بین میبره. یه تست ساده بررسی محصولات غذایی هم داستان نفخ روده هست. هر کس هر چی گفت فلان محصول خوبه یا بده، شما معیار خودتون رو داشته باشید. چند ساعت بعد از مصرف اون محصول شل کنید، یه خورده اطراف ناف رو فشار بدید، نسبتاً هم عمیق. اگر نفخ داشته باشید خیلی سریع احساس درد میکنید. این نشونه خوبی نیست. یه جنگ داره توی روده هاتون اتفاق میفته. کلاً هر چیزی که باعث نفخ میشه حذفش بکنید و خیال خودتون رو راحت بکنید. ولی قبلش این ویدیو رو لایک کنید و برای چند نفر بفرستید. دمتون گرم. تا بعد. خوشحالم که تا اینجا با من همراه بودید. اگر مطلبی یاد گرفتید لایک و سابسکرایب کنید. اون زنگوله رو هم بزنید که هیچ قسمتی رو از دست ندید. اگر مفید بود با عزیزانتون هم به اشتراک بذارید. اگر دیگه خیلی حال کردید میتونید با حمایت مالی از داخل و خارج از کشور به تولید این محتوای رایگان کمک کنید.
پیشاپیش ممنونم. در آخر مثل همیشه امیدوارم با تنی سالم و دلی شاد از دکتر و راهروهای بیمارستان دور بمونید. موفق باشید. تا بعد.